داریم. آرین لوازم دست و قوام با مشاوره آقای زد کبر دیار دیار یخچر اون تو همه چی میخوریم؟ اورانیوم نمیخوریم، آلومینیوم چادر زیاد میخوریم. آرین لوازم دست و قوام با مشاوره آقای زد لوازم دست و قوام میخوریم، یخچر، لباس شویی، ظرف شویی، فرش، اتو، بخاری، همه چی میخوریم. آلومینیوم، چی دیالا، زایا، تفرقات، خریداریم لباسه دست و بوم شما را قیمت مناسب و مشتی خریداریم. ای بیا تو همینی لباسه، یخچال، بخاری، قاشق، چنگال، دست و بوم خریداریم. دو چرخه، چرخ خیاطی، چرخ گوش، همه لقم چرخ خریداریم. اوه ها، صدای نکرد رو انداختی تو گلوه جیقایق میکنی که چی بشه؟ معلوم هستم این خیلی سرمون داریم استراحت میکنیم ها. خیلی عشق داریم ملت سیزت میشنم، برو خواننده شو. چرا مخه ما رو میخوری؟ قربون ادبت، تو نمیری اگه صدام خوب بود میرفتم خواننده میشدم. ای بابا، این دور زمانه که خوانندگی صدای خوب نمیخواد، هر کی بابا ننش قرار میکنه رو خواننده میشه. تو هم برو. خداییش اینو خوب گفتی، تو نمیری دیدی مولایی؟ ببین اگه یه دفعه دیگه، فقط یه دفعه دیگه این دور رو ببینمت، اون بلنگوتو درسته میکنم تو حلقومت، فهمیدی؟ ببینم صحبت گردن کلفتی و زور و این حرفا که نی هست؟ تو فکر کن هست. چون امیری به ننه خدا بیامرزمون قول دادیم دنبال شهر نگردیم. بچه بیا بینم فنچ، بیا بینیم تنه. کجا؟ اگه پاره میشه داداش، تو نمیری خب حق داری، تو این گرونی واس مردم اگه اعصاب گذاشتن ما هم جیق و ویق جیق و ویق با این صده نکره. آقا درسته، اجازه مرخصی با ما میدی؟ هری جان؟ گفتن هری. نه دیگه، ببین یه جورایی داری رسمن داری توهین میکنی ها؟ من تو مثل این که تند میخوره. شما کجا فهمیدی؟ چرا؟ که تن من میخوره. من میخوره؟ آره تو نمیری چند وقتی نمیم صندلیش حساسیت داره اینجاش. بیا حالی پایین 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 دمت که چقدر کردی؟ برو بچه پر رو برو. چی تو میگم؟ برو تا دکور صورت تا عوض نکنم. برو ممکنه دستش دست خودتون بودی داداش، یه جورایی به احترام سیبیلت هیچی نمیگم. برو با ما که سیبیل نهاریم. برو به هر حال پشت لبت که سبز شده تو نمیری. خداییش اینه راست گفت. دیدی تو نمیری کام خودم یه رگم جنوبه. خداییش راست گفت. تمومش کن بقیه رو ما تو ببوسی. خیلی سال هایی که یه دست به ماشین میزنی یه با بریم روشن نمیشه. میشیم پشتش خرابه کن. ایوه آقا داداش یه لحظه بیا کچیگه. آقا جدی گفتی برم خواننده شم؟ آره ولی به شرطی که اینجا نخونی، بری خارج. ایوه رفتیم آقا خرابتم. حاج آقا به پیر به پیغمبر ما از خدامون کاروان بفرستیم عتباد، ولی فعلا احرام کردن ورود زائر به عراق قدغنه. یه عده از مرز سوریه میرفتن، از اونجا هم نمیشه رفت. قبلا از سوریه پرواز داشتیم ولی فرودگاه بغداد و احسن هیچ پروازی به جز پرواز نظامی اونجا نمیشینه. آمریکایی‌ها پشر تو هوا میزنن چه برسه هواپیما. اگه فرودگاه باز بشه ما از خدامونه، شما با آرزوتون برسین ما به اینو نوایی. مرز زمینی چی؟ اونجا هم بسته است؟ مرزار هم بستن، تا چند روز پیش کاروان زمینی هم داشتیم جلو اونم گرفتن. البته حقم دارن، اوضاع تو عراق خیلی قمر در عقربه. پس با این حساب شما هیچ کاری نمیتونی واسه ما بکنی. الهی خیرت جوونیت ببین، بعد چوری دلم هوای زیارتی کرده. به خدا از زمان جنگ تا حالا داغ زیارت به دلم مونده. شما قبلا جبهه بودین آج آقا؟
اگه خدا قبول کنه. این کارت خدمتتون باشه، یه هفته دیگه زنگ بزنید. اگه خبری شد اسم شما رو اول لیست می‌نویسم، وگرنه دیگه هیچ کاری نمیتونم بکنم. الهی خیر ببینی. خدایا کرمی کن ما بریم پابوس آقا. آقا تمام شد. دست شما درد نکنه. سرت درد نکنه. فقط این پایینش گچ و سیمان و ماسه اینا برید که این تکون نخوره، فردا گربه نخوره بهش بندازتشون و بعد بگید جواد خوب وصل نکرده. حتما اینو چیز کن، باد و طوفان و این چیزا نیاد پرتش کنه بره. دور تا دورش هم اسیر بکش. چش آقا جواد. میگه آقا جواد شنیدم نیروهای انتظامی هلیکوپتر میفرسته هوا این خونه‌ای که دیش داره شناسایی میکنه، درست آقا؟ آقا راستش من که نیدم، ولی بالاخره کار از محکم کاری عیب نمیکنه. یه هایی دیدی فرستادن ها؟ چند وقت پیشه یکی از فامیلای خود ما رو گرفتن، شلاقش هم زدن. به خاطر دیش؟ نه آقا قاطی هم داشته. خب آدمی که قاطی داره که نباید بگیرن، که اون بنده خدا خب نمیفهمه که اتن. نه آقا یه پارتی بوده مختلط، از اون زهرماری هم توش خورده بودن. اینم فروشیه. چیه؟ ویدئوه؟ رسیور ماپاره است. خب چی کار میکنه؟ 360 کانال خارجی رو میگیره پسرم. 360 کانال میگیره؟ خب باباشی میخوای بفروشیش؟ کانال های ایرانیش همش چرت و پرت و هزیون، صبح تا غروب قرم و صدقه هم میرن. خب لابد کم دارن دیگه. کانال های خارجیش همش رقص و آواز و فیلم های بی حیایی چیزی دیگه نداره. خدایش خیلی نامردیه. خب ببینم عمو جون، شما که انقدر مشتی و با خدا و با آلسی، چرا خریدی که حالا میخوای بفروشی؟ من نخریدم، صد دفعه گفتم زن ما دوتامون هم پامون لب گوره، ما پاره میخوایم چی کار کنیم. خب چی شد؟ هاشو کرد تو یه کفش، گفت چون نرگس اینا دارن ما هم باید داشته باشیم. نرگس خواهرشو میگم، منم مجبور شدم یه دونه بخرم. خب حالا میخوای بفروشیش گیر نمیده؟ خدا رحمتش کنه، عمرش داد به شما. این نرگس خانوم؟ نه خودش. خدا رحمتش کنه. من الان تو خونه تنهام، ماهپارم فیلمای ناجور نشون میده. پسرم برای من پیرمرد خطرناکه. قربون ادب، دیگه وقت نگاه نکنه تو نمیری ها. ولی عمو جون میدونی چیه؟ راستیتش من تو کار کاسه بشقاب و لوازم دست و ببینم تو کار خلاف نیستم. یه جورایی به روک بهت بگم نمیتونم بخرمش. من که نمیخوام بفروشم که. اینه شما وردار دو تا جبه خرما، نظر خدا بیامرز کن، خدا ببخشتش. چشم دیگه چیکار کنیم دیگه؟ 5 تا اصلا میدیم. ببینم بابت اینا باید خورما بدم؟ نه دیگه، بابت اینا باید پول بدی. میبینی سالا، به ما که رسید آسمون تپید. گفتیم این آخر عمری، یه سفری میریم زیارت آقا و روحی سبک میکنیم. ولی مثل این که همه راه ها برون بسته شده. اصلا سالا اون صدام از خدا بیخبر و این امریکایی های وحشی بیریشه چه میدونن کربلا یعنی چی؟ نجف یعنی چی؟ دار و سلام یعنی چی؟ آخ قربون اون قربتت برم آقا. به قول حاج اسقر، بر مشام میرسد هر لحظه بوی کربلا، بر دلم ترسم بماند آرزوی کربلا. کربلا وای کربلا. بله تلفون بفرمی. سلام، سری خودتو برسون کلانتری محل. کلانتری؟ اتفاقی افتاده؟ سوال کردن بذار واسه بعد، فقط آب تو دستته بذار زمین، سری بیا کلانتری. تو که منو جون به لب کردی زنده، بگو چی شده؟ چقدر سوال میکنی تقی؟ میگم بیا کلانتری. بگو چشم. چشم یعنی چی شده؟ آتقی طوری شده؟ مگه تو مفتشی؟ شرمنده آقا، گفتیم یه کاری دست ما برمیاد انجام بدیم. لازم نکرده. تو به جای گوش وایس دادن بهتره به کارات برسی. ماشین آقا رحیم باید تا غروب حاضر بشه. برو. تو چشم آقا، چش. ده برو دیگه وایس داده، برو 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 نگاه میکنه. چش. کلانتری. یعنی چی شده؟
آخرش من از دست تو تیغ میکنم. آقا پسر جون، نونت نبود، آبت نبود، کار خلاف کردنت چی؟ تو هم که داری میگی مامان کدوم خلاف، اصلا خلاف نکردم که، این علکی به من گیر دادن. علکی نصب دیش و آنتن ماهواره وصل کردن رو پشت بوم کار خلاف نیست؟ پس اسمش چیه اگه خلاف نیست؟ داد نزن بابا، کمک به تکنولوژیه. الان دوره دوره اینترنت رو نمیدونم، ماهواره است. الان ما از دنیا خیلی عقبی مادر من. من این حرف رو به کی باید بزنم آخه؟ حرف رو چلی بابات نزن یا خون به پا میکنه. خونه چی به پا میکنه؟ من 28 سالمه، من دیگه از آقا جون نمیترسم که هی آقا جون آقا جون میکنی. آجون مامان تو رو خدا مواظب من باش، الان میکشه تمام. سلام آقا جون. سلام و زهر ما، تو اینجا چیکار میکنی؟ آروم باش آقا تقی، بچگی کرده، شمام کوتاه بیا. مریم، من توی این محله آبرو دارم، اگه قرار باشه این یعنف بچه با آبروی من بازی کنه، به خدا سرشو میذارم لای باغچه. آقا جون مگه شهر هرته؟ خب اعدامتون میکنن. تازه اصلا کی گفت شما بیاین اینجا؟ من خودم درستش کردم، شما برین. زبونتو گاز بگیر، ما رو صابرا کرده تو قرطینی بشن باقیه. بیا بریم خانم، بیا بریم خانم، این دیگه خودش میتونه گلیمشو از آب بکشه بیرون. بیا بریم. آقا دقی برچه آب رو ریزی میکنی؟ یه دقیقه وای سلام درست میشه دیگه. بابا من آب رو ریزی میکنم یا این؟ کدوم اون آب رو ریزی میکنی؟ این دفعه که دیگه من شما رو نکشوندم تو کلونتری، اومد داری همه کازو کوزا رو سری من بدبخ میشکنی. خیر خوب باشه، شما فقط آروم باش، من اینو ببرش دیگه. الان تا اینجا حکم اعدام منو صادر نکنه نمیذاره من برم. ببرش تو، ببرش اینجوری آبرو حیثیت ما رو. تو ساکت باش آقا تقی، خودت این قائله رو ختم کن. دستم به دامنه. ببین آقا تقی، من دارم سکته میکنم و فقط به خاطر من، فقط به خاطر گل روی این زن. دستاشو ماچ کن. ببین عزیز من، ایشون باید بره دادگاه، کاری از دست من بر نمیاد. جناب شما بزرگی کنین، این دفعه رو رضایت بدین، من بهتون قول میدم دیگه این طرف رو پیداش نشه. شاکه ایشون قانونه نه من. درسته، اما اگه این بچه پاش برسه دادگاه، دور از جون شما، دور از جون شما، مادرش سکته میکنه ها. اصلا من به شما قول میدم اگه یه بار دیگه پاش رسید اینجا، شما میتونین تو همین حیات کلانتری دارش بزنین. اصلا خود من میام میذارمش جلوی توپ. خوب شو؟ ایشون باید بره دادگاه. اصلا جنو، جرم اینو من به گردم میگیرم. میخواین بزنین منو بزنین، میخواین حبس کنین منو حبس کنین، میخواین بکشین منو بکشین، ولی بذارین این بچه با مادرش بره، منو بفرستین دادگاه. ما که نمیتونیم این کارو بکنیم پدر من، متهم ایشونه نه شما. نه، متهم اصلی منم که یه همچین جونوری رو بزرگ کردم، ولی مادرش اینو به من سپرده، به خاطر اون هم که شده این دفعه رو آزادش کنید. جناب به خاطر این موهای سفید، شما خودتونم بچه دارید. الله اکبر، این دفعه رو به خاطر شما و مادرش ندید میگیرم، با اینکه این کار خلاف قانونه، ولی اگه یک بار دیگه دستگیر بشه کاری از دست من بر نمیاد. ببریدش خونه، باهاش صحبت کنید، نصیحتش کنید، باهاش رفیق بشید، شاید اثر کنه. رو تخم چشم، خدا خیرت بده جناب، ولی یه چیزی بگم، این بچه‌ها زیاد مقصر نیستن، جو زده شدن، جو زده. درد نکنه. ممنون آقا تقی، دست شما درد نکنه، خدا پدر مادر تو رحمت کنه. دست بابا تو ماچ کن. لازم نکرده، آبرو ریزی نکنه دست ماچ کردن طلبش. دست شما درد نکنه آقا تو. بیا بریم زن.
فقط بهش بگو بابات گفت اگر یه بار دیگه دوروبر خونه من پیدات بشه کاری میکنم که مرغای آسمون به حال تخ کنن. این کیه بابا؟ ساکت شد تو هم فلان عصبانیه، خودم باهاش صحبت میکنم. بعد تو هم خواستی بیای خونه اول زنگ بزن بعد بیا. خب من شب بیرم خونه رستمینا. اصلا بی جا میکنی میری خونه رستمینا؟ یکی دو شب تو مغازه میخوابی تا درست بشه، زنگ بزنم ببینم مغازه نیستی یا آتیش به پا میکنم. ماما خب هوا سرد، مغازه یخ میزنم دیگه. آخه به سهر میگم برات پتو بیاره. خب شامو چیکار کنم؟ پول ندارم شام بخرم. شامم میگم برات بیارم. فردا صبحم که بابات رفت زنگ میزنی میای خونه، یه حموم میکنی قیافتای حپلی در بیاد. خدا سلام آقای زن، شب شما بخیر. چیه؟ نصف شبی اومدی دنبال اتو؟ برام خریدی؟ بیا نمیگی برو به جای اتو، بیا. این اتوه؟ آقا جون ما واسه یه اتو بخریم دست از سر کچل ما برمی داری؟ خداییش دیگه. چرا اینقدر عصبانی میشین شما؟ هرس جوش واسه قلب آدم ضرر داره. عزیز من قربونت برم، تو واسه ما نه قلب گذاشتی نه کلیه نه کبد، هیچی نذاشتی، عصب ما هم تعطیل کردی. آقا جون ببین قربونت برم، من یه سگ بشم سن و سال نمیفهمم. آ بس انشالله فردا برام میخری. خداییش تو اتو میخوای؟ وجدانی للهی اتو میخوای؟ بله من الان سوار ماشینت کنم ببرم یه اتو بخرم، پولشم نگیرم دیگه بیخیال ما میشی؟ الان که دیر وقت باشه، فردا میام سراغت. ببین دیدی خودت داری سر شوخی رو وا میکنی، دیدی ما رو گذاشتی سر کار. ولی شفاف سازی کنم، خاله ما نامزد داره، هفته بعدم عروسیشه. خوب شد؟ انشالله که مبارکه. قربونه من فردا میام دنبال اتوم. خداحافظ. عزیز من میگم نامزد تون الان شیطونه میگه ما خاله رو یکی دو هفته بفرستیم مسافرت، آتیش این یارو بخوابا. هرچند تو نمیری این انقدر پر روه که فقط باس ما هزینه الکی درست میکنه. امنیت که نداریم، باید چار گفله کنیم. گشنه موندین؟ آخه بمیرم واسه تو. بیم بیاییم بخوریم تفلیا. ببین پسره دیوونه چطور اینا رو اسیر و عبیر خودش کرده. بیا بخور. عزت بابا، آخه این خرت و پرتا چی چیه میاری همینطور گوش موشه یه حیات میذاری؟ بابا سوسک و موش و جونور تمام حیاتو برداشته؟ به خاله جون روزی ما هم تو همین خرت و پرتاس دیگه. بعدش هم واسه شفاف سازی کنم، اولندش که ما مثل برای این آقازاده ها کمپانی نداریم که جنسای خارجی وارد کنیم، یا مثل بعضیاشون کارت بازرگانی نداریم که تجارت کنیم. گرفتی؟ چون آقازاده نیستی باید آتشخال جمع کنی هی بیاری بذاری گوشه حیاتمون دیگه. ها ده ناشکریه دیگه، قربون ادبت. به همین چیزایی که تو اسمشو بذاری آتشخال، به خدا اینا کار یه عده مردمو راه میندازه. ده بابا همه که پول ندارن جنس نو گرون قیمت بخرن. آقا خود من همین کاپشن توپو میبینی زیبا رو داشته باش، یه اتو دستم دادم اینو گرفتم. ببینم نکنه اون دامنی هم که واسه من گرفتی دست دومه. آره نه تو بمیری نه تو، اون نو آکبنده، اگه فروشگاه خارجی تاناکورا خریدم تو نمیری. از این به بعد خواستی چیزی واسه من بخری خودم هم باید بیام. دست شما درد نکنه خاله جون، یعنی ما دروغ میگیم دیگه. خوبه خودتو به موش مردگی نزن. خیلی نوکرتیم خاله تو نمیری. خاله ببین چی واسه گرفتم. مف گرفتمش، اسمش لیسیوره. لیسیور دیگه چیه؟ چطور نمیدونی؟ میگن 360 کانال خارجی میگیره. ببین یه قابلمه یا در قابلمه میذاری بالا پشتمون، یه سیم اون به این وصل میشه، عین ماهواره تو نمیری کار میکنه. ماهواره؟ وردار بندازش دور، دستات هم آب بکش. همین یه کارم مونده که آخر عمری دین و ایمونم و بذارم حراج و بیشنم پای ماهواره. خود دانی، ولی تو نمیری ماهواره اولا کلاس داره، دو هم با این میتونی تمام دنیا رو سیاحت کنی. تو منو یه زیارت امام رضا ببر، سیاحت دنیا هم پیشکش. ای بابا ده نشد دیگه قرمونت برم. قرار شد که من سراسمون بگیرم ستایی با هم بریم زیارت. آخه کی به یه آدم آس و پاسی مثل تو زن میده ها؟ اونم تو این دور و زمونه که دخترها انگار از دماغ فیل افتادن و توقعشون همه یه عالم آدمو پر کرده. دلش خوشه. ای و خدایش راست میگی،
ولی حرفات عین ننه خدا بیامرزه. دیگه همینه که هست دیگه، شما آسیم بالا بزن، خدا خودش کمک میکنه. تا یه خونه نقلی نخری از زن من خبری نیست، خیال تو راحت کن. ناکرتم خاله، ده قارونت برم. شما پا پیش بذار، آسیم بالا بزن، ما اول نقلشو میگیریم، بعدش خدا خودش خونه رو جور میکنه. کوچیکتن بودو بیا تو، سرما میخوری. خدا تو شکر. بیا تو نچای. نیروهای اشغالگر آمریکایی صبح امروز در مناطق مختلف همه این پدر سوخته بازی ها زیر سر سیهونیست ها. دیشب اخبار میگفت اینا سالی 124 میلیارد دلار به دولت بوش کمک میکنه. نمیدونم آقا جون، نمیدونم این طرفدارای حقوق بشر کدوم گوری هن. این بار چندمی که امریکایی به بهانه دموکراسی ریختن توی مملکت، مردم دارن به خاک و خون میکشن. هیچ کم نیست بهشون بگه والا چشمشون ابروه. بعد زمونه شد آقا جون، بعد. ای بابا، ای بابا، سگ هارو اگه چخ نکنی ها پاچه آدم گاز میگیره. بابا بزرگ جانم، ارغیان سگ گاز گرفته؟ آره بابا جون گاز گرفته، اونم چه سگی، سگ آمریکایی. بس دیگه آقا تغییر، نمیخواد الان این بچه رم سیاسیش کنی. شما اگه بحث سیاسیتون تموم شد، خواهش میکنم پاشیم بیاین سر شام. من شامل ندارم. آقا مهدی شما بفرمایید. یعنی چی شامل ندارم؟ ناسلامتی ما مهمون داریم. میبینی تو رو خدا مادر جون، صبح تا شب کارش شده قصه خوردن واسه مردم عراق. یادش رفته همینا چجوری دست دست جوانای این مملکت شهید کردن. اه مریم، اه صد دفعه بهت گفتم حساب صدام از حساب مردم عراق جداست. همه میدونن تمام اون کشت و کشتار و تمام اون کسافتکاری ها زیر سر اون صدام گور به گور شده، اون حزب بس کسافتش بود. برمیگم آقا مهدی نخیر، کاملا درست میفرمایید. راستی آقا جواد کجاست؟ سر قبر باباش. بازم اتفاقی افتاده؟ نه هیچ چیز جدیدی نیست، باز دوباره پدر پسر خود سیماشون اتصالی کرد. دست شما درد نکنه، دست شما درد نکنه مریم. میخوایم برم دنبالش؟ دنبال کی؟ آقا جواد دیگه، شما دور هم باشیم. نه اون خونه که دوستاش مهمونه، شب دیر میاد. شما خواهش میکنم قدم رنجی بفرمایید، بیایید سر میز غذا. ای بابا آقا بلند شو، بلند شو، امشب اگه دیر بریم حساب با کرمال کاتبینه. بلند شو، بلند شو. ای بابا شما چرا دست دستتون شروع کنین دیگه، منتظر چی هستی؟ بکشید، همه چی هست؟ بله. بفرمایید. الو بفرمایید. سلام مادر جون، قربونت. نه ترس بابا، جلاله. سلام برسونی. چشم. آقا مهدی و بابات خیلی بهت سلام برسونن. سلام برسون. مادر جون یه خورده دندون رو جیگر بذار، بذار سربازی تموم شه دیگه. آخه مادر من 16 ساله که تو سربازی، والا من جای تو بودم دق کرده بودم تا حالا. خدمت سربازی همش 20 ماهه. تو هم که تو کارت پایان خدمت نگیری، بابات نمیذاره بیای خونه که. خب یه کاری بکن دیگه. بیا همین الان به من قول بده. قول بده که دیگه غیبت نکنی. نذاری بهت اضافه خدمت بخوره. ها مادر جون. آره، نیست. خوبه آره. حالش خوبه. رفته خونه دوستش جواد. و سهر و سارام خوبن. سلام میرسونن. جا کجایی تو؟ شمال؟ چرا شمال؟ تو که باید عجب شیر باشی. آها آه مرخصی، راست میگی مرخصی گرفتی. آها آه خیلی خوب باش، پس یاد باشه ها به من قول دادی ها. مادر جون 36 سالته، همین آره همین الانم هم که کارت پایان خدمت بگیری ها بازم خوبه. اینقدر که تو ارتش بودی، تو الان باید سرهنگی، سرتیپی، چه میتونم تیمساری چیزی میشدی دیگه. پس به من قول دادی ها؟ باش. آره قربونت برم. مواظب خودت باش. شبت بخیر. آره دیگه، سرباز 4 ستاره مامان بود، مرخصی گرفته رفته شمال. آره میبینی آقا مهدی؟ خب چی کار کنه بچه؟ از ترس تو که نمیتونه این طرف آفتابی بشه. بله دیگه، حالا ما دیگه شدیم لولو خورخوره. دور زمونه عوض شده آقا تقی، دیگه با بچه‌ها این دور زمونه باید به زبون خودشون حرف زد. میشه بفرمایین این زبون چه زبونیه؟ زبون محبت. با زبون محبت میتونی ما رو از تو سوراخ بکشی بیرون. بعد میگم آقا مهدی. نخیر مادر جان، کاملا درسته. به قول شاعر
گر سر و کارت با کودک فتاد، پس زبان کودکی باید گشاد. من گشاد مشاد حالیم نمیشه. اصلا بیرم کی گفته که جواد 28 ساله و جلال 36 ساله هم کودک به حساب میان ها؟ همین دیگه، بچه آدمی زاد 100 سالش هم باشه ها، بازم برای پدر مادرش بچه هست. من که حریف زبون تو نمیشم بابا. ما تسلیم. خوب شو؟ این شد حرف حساب. حالا شام تو بخور. سلام عزت آقا. سلام علیکم فاطمه خانم، حال شما خوبه؟ الحمدلله. این طرفا؟ راستش میخواستم ببینم تو این اسباب اساسیتون یه بخاری دست دوم گیر میاد. دیشب تا صبح بچه هم از سرما یخ کردن. راستش فاطمه خانم، یکی دو تو حیات هست، بریم ببینین هر کدومو خواستین بردارین. پس میتونم برم ببینم؟ اختیار این حرفا چیه، خونه خودتونه. بفرمایید، تو خاله هم هستش. بفرمایید. خیلی ممنون. خدا شکر. سلام آقا عزت. سلام علیکم. سلام علیکم، بفرمایین. یه اوتوی دست دوم میخواستم. آقا من همین دیشب برای شما توضیح دادم من تو کار دست دوم نیستم. پس اینه که تو حیاتت چیه؟ شما اگه حیات ما رو میبینی؟ داشتم رد میشدم چشم افتاد به اساسم. خود نیفته دیگه، ده نیفته اونجا دید زن بچه توشه. اون وسیلی هم که میبینی جهاز مادر خدا بیامرز زنه به شما ارتباطی داره. چرا ناراحت میشی آقا زن؟ آقا دست از سر کچل من بردار، میرم مأمور میارم جلبت میکنم. بذار سرمون تو کار خودمون باشه. که حرف بدی نزدم. ده کاش حرف بد میزدی آقا جون. ده کاش حرف بد میزدی آقا جون. نیتت ایراد داره، نیتت ایراد داره. یه اوتو دست دوم میخوام، این کار کجاش عیب داره؟ آقا جون مثل که حرف صبح حالیت نمیشه تو نمیری. آقا بس بذار شفاف سازی کنم، خیال جفتمونم راحت شه. تا موقعی که آقا عزتی زنده است خاله من زن تو نمیشه، خلاص. یه خودشم میگه؟ نه نمیدونم، میخوام برم از خودش بپرسم. خیلی ممنون اگه زحمتتون نیست. نه خوشو چه زحمتی اینه، شما اینجا با میسید با من میای؟ اگه اجازه بدیم با تون میام. آقا بیا برو، من قاطیم. بیا برو من قاطیم. تو نمیری برای بچه میدینم من چی؟ آقا جون اگه جای بابام نبودی میدونستم با چیکار کنم. تو نمیری بابات بسیار مرد خوب بود، خدا رحمتش کنه. اون مردم دار بود. بله خدا رفتگان شما رو بیامرزه. با نوکه هر دو سه ما یه سال اومدیم اینجا، تو بابای من از کجا میشناسی؟ خب تربیش از مردم شنیده. جدی؟ خب راست می خودش خیلی مشتی بود، با صفا بود، مردم دارم راست گفتی. تو نمی خب شما هم که انقدر مشتی. آقا جون برو انقدر مزاحمت ایجاد نکن دیگه، اول صبح اوقات ما رو تلخ میکنی. هر روز این برنامه است. قول میدی یه اتوی دست دوم برام گیر بیاری؟ الله اکبر. آره آقا جون، من یه اتو دستمون گیر آوردم میارم خدمتتون. حله؟ نه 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 لازم نیست شما زحمت بکشی، خودم میام ازتون میگیرم. خداحافظ. تو بیا بگی، تو بیا بگی، تو بیا بگی. تو نمیری؟ الله اکبر، همه رو زنبور میزنه، ما رو روتیل. خدایا چی شد فاطمه خانم؟ یکیش خیلی خوب بود، اون انتخاب کردم. منتها شما لطف کنین قیمتشو بگین، من بچه‌ها رو بفرستم بیام ببرن. آبیه رو برداشتین؟ بله. راستش فاطمه خانم شرمنده رومونم نمیشه، خدایش ما 10,000 تومان دادیم، شما هر چی بدی خدا برکت. دستت درد نکنی، بچه‌ها رو میفرستم بیان ببرن. مبارکتون باشه، خیلی مخلصین. خدا باز مجددن شکرت. اول صبح چه رفت و اومدی میشه. ولی اینو بهت بگم تقی جون، احتمال داره تا خود حرم مجبور بشه پیاده بری. یا پیاده که سهله، من حاضرم سینه خیز برم. رحیم جون، جونم. به خدا بدجوری دلم لک زده واسه زری شیش گوش آقا. دعا کن خدا یه جوری ما رو بترم. چرا اون وقتی با کاروان میبردن نرفتی؟ اونجوری که درد سر نداشتی که داداش. مرد حسابی حرفا میزنی ها، مگه دست خدا آدمی زاده که بره یا نره؟ بابا همین شابدل از این بیخ گوشمونه. ولی به خدا تا نطلبه آدم نمیتونه قدم از قدم برداره، چه برسه به قبر غریب آقا، اونم تو کشور عراق که افتاده دست یه مش اجنبی. راست میگی تقی جون، 2 سال جون خودت میخوام برم مشهد، هنوز که هنوز آقا نطلبیده. ولی وقتی که خودش بخواد چشتو ببندی وا کنه میبینی تو حرمش. دعا کن رئیس جون، دعا کن آقا ما رو بطلبه انشالله.
پس میری ایلام دیگه. ایشالله اگه خدا بخواد. ایشالله خدا میخواد. بعدای تو من بشه. قربون تو برم. بیا. آقا روغن ریختن نظر امامزاده میکنن؟ یعنی چی؟ آقا نو کردم تو این سرما پنکه به درد کسی نمیخوره که. میخوای برم شوفاژ خونم هم بیارم بهت بفشم؟ قربون ادبت، منظور من این نبود که آقایی، من دارم میگم تو این سرما وجدانی کسی پنکه روشن میکنه نمیکنه که. هچی؟ آقا جون من اینو باید صبر کنم تا تابستون آبش کنم. میخوای 3 تومن بهت بدم؟ بیشتر نمیخری؟ خب بیا بس اینو شما بگیر برو، من اینجا رو آدرسشو دارم دیگه، تابستون میام دوبل میخرم ازت. بده همون 3 تومن رو بده، خدا برکت بده. بس اونو اول بده من. نه شما بگیر اینو. اولو عتیقه متیقه چی؟ تا چی باشه؟ یه لحظه صبر کن. این خوبه؟ نه چیز دیگه هم داری؟ یه دقیقه صبر کن. این خوبه؟ نه چیز دیگه هم داری؟ همش توی یه مایه شد که. چیز دیگه هم داری؟ دارم ولی فروشی نیست دیگه. این همه حال کردیم میتونیم که تماشاش کنیم. بریم تو تا بهت نشون بدم. بیا تو. چرا خواه همجا نمیگی راست میگی؟ بایست این خودش. این هم تاجش. چه کار کردی با خودت؟ ببینم زن و بچهش کوفه است. میخواستم خالکوبی کنم که شلوغ بلوغ شد و انقلاب شد نتونستم. نه خدایش خوب شد انقلاب شد. تو نمیری یه جای سالم تو بدن نمیموند. بالاخره چیزی میخری یا نه؟ اینا رو میفروشی جفتشو میخرم. برو بابا به کارت برس. مسخره. تو نمیری احترام سیبیلتو نگه داشتم چیزی نگفتم. برو وگرنه مأمور خبر میکنم. قربون ادبت تو سرتپا مورد داری شاپر است. برو به کارت برس. بله منم. شما؟ درو باز کن مریم. منم تقی. زود باش برو خیام شو باباتی. اونجا نه، اونجا نه. بابا بس دار برم آخه. ببر تو همون بودو. سلام. چرا در باز نمی کنی؟ دستم بند بود. چی شد این وقت روز اومدی خونه؟ کسی تو خونه هست؟ نه من تنهام. چطور مگه؟ نمیدونم، حس میکنم بوی جونور مونوری میاد. حرفا میزنی ها؟ جونور دیگه چه صیغه ایه؟ بینم مهمون داشتی؟
نه چطور مگه؟ پس چرا دوتا بشقاب خروش رو میزه؟ سحر از دانشگاه زنگ زد گفت نهار میاد خونه. سحر که دوشنبه ها رو روزه میگیره. خب ده همین دیگه، زنگ زد گفت تو دانشگاه ضعف کرده نهار میام خونه. اصلا چرا مثل پلیس ها از آدم بازجویی میکنی؟ بازجویی نمیکنم، ولی حسم میگه یه کاسه زیر نیم کاسه است. حرفا میزنی؟ مثلا چه کاسه زیر نیم کاسه است؟ نمیدونم چی بگم. خب اقلا میتونی بگی این وقت روز تو خونه چی کار میکنی؟ راستش مثل اینکه آقا ما رو طلبیده. آقا؟ کدوم آقا؟ آقا امام حسین رو میگم، میخوام برم پابوسش. مگه خودت نگفتی که ورود زائر به عراق قدغنه؟ چجوری میخوای بری پابوس آقا؟ راستیتش آقا رحیم یکی از همکارامو میگم، امروز میگفت از طریق ایلام میشه رفت اونور مرز، البته قاچاقی. چشمم روشن، یه اون بچه ها تو نصیحت کردی، حالا خودت داری میفتی تو کار قاچاق؟ مریم کار قاچاق کدومه؟ میگم یه نفر هست یواشکی زائرا رو رد میکنه اونور مرز، همین. از صد آمریکایی هم از من رد میکنه. اولا آمریکایی ها همیشه خدا صد راه ما بودن، ضمناً اونا که آدم نیستن. ده همین دیگه آقا تقی، ده همین دیگه، باز افتادی تو دنده لجبازی. اصلا میدونی چیه؟ زیارتی که با هول و ترس و عدم رضایت زن باشه نه قبول درگاه حقه نه فایده ای داره. اولا که هول و ترس کدومه؟ دومن کی گفته رضایت زن برای رفتن شوهر به زیارت واجبه؟ ها من میگم، اشکالی داره؟ ببین مریم، سر به سرم نزار، اون حوله منو بیار، میخوام برم دوش بگیرم، خودت هم ساکی سفر منو حاضر کن. دوش بگیری؟ میخوای دوش بگیری؟ مگه از رو جنازه من رد چی بتونی دوش بگیری؟ مریم این مسخره بازی چیه داری در میاری؟ من مسخره بازی در میارم یا تو که پاشدی اومدی خونه میخوای زن بچه تو ول کنی تو این شرایط بری توی مملکتی که نه در پیکر داره نه امنیت؟ من مسخره بازی در میارم یا تو که سر زور اومدی خونه میخوای دوش بگیری؟ والا به خدا من که از حرفای تو سر در نمیارم. نبایدم سر در بیاری، برای خودت میبری و میدوزی، انگار نه انگار که تو این خونه منم آدمم. خانوم من میخوام برم سفر، هیچ کس هم نمیتونه جلوی منو بگیره، مفهوم شو؟ شما هیچ جا نمیرین، میرین گاراژ سر کارتون، فکر سفر کردن و دوش گرفتن هم از سرتون بیرون میکنی. تو چرا انقدر دوش دوش میکنی؟ تو برای چی انقدر سفر سفر میکنی؟ خب این دوتا چه ربطی به هم داره؟ از من میپرسی؟ از خودت بپرس که سر زوری پاشید اومده خونه میگی میخوام دوش بگیرم برم سفر. خیلی خوب، اگه مشکلت اینه دوش نگرفته میرم سفر، خوب شو؟ ببین چه بی دوش چه با دوش، شما سفر نمیری، میری گاراژ سر کارت. این حرف آخری داره؟ نه خیر، گوشتم نداریم، شب که برمیگردین خونه گوشت و روغنم بخرید، این حرف آخرمه. من تو اولین فرصت میرم ایلام. اگه فرصت پیدا کردی برو. بیا بیرون. دمت گرم، خیلی حال کردم و اصلا کیف کردم، خوب جلوش وایستادی. بیجا کردی کیف کردی؟ زود باش لباس پوش برو سر کارت. ای چی گرفتاری شدیم، ازتونم تعریف کنیم، خب بذارید ذوق آدم دیگه. بله. سلام آقا مهدی، خسته نباشی. سلام مادرجان. چه عجب، یادی از ما کردی. الان آقا تقی اومده بود خونه، مثل این که یکی راه و چای رفتن به عراق و یادش داده، اونم قاچاقی. یعنی آقا جون میخواد بره عراق اونم تو این شرایط؟ خودش که اینطور میگفت دلم خیلی شور میزنه. شما نگران نباشین، من خودم باش صحبت میکنم. فقط آقا مهدی یه طوری باهاش صحبت کنی که متوجه نشه من به شما چیزی گفتم و میدونین که. چشم، شما خیالتون راحت بشه. الان کجاست؟ فکر میکنم رفته گاراژ. خیلی خوب، من الان راه میفتم میرم پیشش. شما هم خاطرتون جمع باشه، من رأیشو میزنم. دستتون درد نکنه، فقط من دیگه یادآوری نکنم نفهمه که من. مطمئن باشین، اصلا یه جوری صحبت میکنم که خودش سر صحبتو باز بکنه، خوبه؟ یه زحمت دیگه هم براتون داشتم. شما هم بفرمایید. رأی آقا تغییر که زدی یه سرم به جواد بزن، یه خود نصیحتش کن، حرف باباشو که گوش نمیده، شاید حرف شما رو گوش بده. چطور؟ اونم میخواد بره عراق؟ یا بازم دست گل به آب داده؟ ای کاش دست گل به آب میداد، این دفعه آبروی ما رو به آب داده. خدا نکنه مادر جان. حالا چی کار کرده؟ شما مثل پسر من میمونی، غریبه که نیستی. دیروز جواد و کلانتری به خاطر نصب دیش بازداشت کرده بود،
اگه آقا تقی وساطت نمی کرد می بردنش دادگاه. عجب، چند وقت افتاده تو این کار؟ والا فکر کنم تازه شروع کرده، اونم از رو نادونی. اونم به چشم، با آقا جوادم صحبت میکنم، امر دیگه. نه فقط به سارا سلام برسونی، مایدرم از طرف من ببوسی. اونم به چشم، پس فعلا خدا نگهدارتون. خدا حافظ مادر جون. خدا صبرت بده مریم خانم. شد. سلامت باشی. آقا میخوای یه علم بی دیگه برات وصل کنم، عرب ستم بگیرم، خیلی قشنگ عین آینه ها؟ نه بابا، کلاه عربی به درد نمیخوره، همش راجع به جنگ و عراق و امریکا و این صحبت هاست، خسته شدیم دیگه. اروپا رو برام بگیر، ساز و آواز و فیلم و شو و این چیزا داره، درست میگم؟ اروپا نصب دیگه، فقط زبون اصلی شما انگلیسیتون خوبه. کانای ایران اونور آبو نمیگیره؟ چرا، همین ایرانی ها رو میگیره. ایرانی ها رو میخوای چیکار؟ میخوای بخندی؟ ببینم راستی شنیدم یه نفر پیدا شده که میخواد ایران از دست اینا نجات بده، شما هم شنیدی اینو؟ آره آقا، این شوتا زیاد پیدا میشه، خیلی باحاله. گفته 300 تا هواپیما میخوام تو فرودگاه قلعه مرغی بشونم، بعدش هنوزم از رو نرفته، داره تو تلویزیون برنامه اجرا میکنه، مردم سر کار گذاشته. میتونم یه سوال خصوصی از شما بکنم؟ بفرمایید. شما با اینایی؟ با کدوما؟ رژیمو میگم بابا. شما چی فکر میکنی؟ والا من فکر میکنم اگر با اینا بودی که الان رو پشتبون ما نبودی. خوب فکر میکنی. بگی پروفسور اینا. چرا؟ بهت میگم بگیرش. حالا فهمیدم آقا جونم چی میگه. مرد حسابی، مملکت این همه شهید و مجروح داده که من و تو بتونیم راحت زندگی کنیم. درسته من دیش فروشم، ولی وطن فروش که نیستم. یک کمی دور و برتو نگاه کن، همین افغانستان و عراق، مردمش دارن از گشتگی میمیرن، نه خودشون امنیت دارن نه ناموسشون. اون یالغوزایی هم که توی شبکه‌های خارجی نشستن و دم از آزادی میزنن، میخوان جوانایی مثل منو بکشن تو خیابون، وگرنه دلشون به حال من و تو نسوخته. تازه اگه مملکت ایرادی هم داره ما خودمون باید درست کنیم، نه اینکه ببینیم اون یالغوزا دارن چی برامون تصمیم میگیرن. فهمیدی پروفسور؟ یا بازم برات توضیح بدم؟